آقا درود بر شما، حالتون خوبه؟ خدا وکیلی آدم آشپزی میکنه. الان لایو یوتیوبم هم هستم، یوتیوبم تناز مهربانه، همه هم دارم میبینن. ببینید سوپ درست کردم، پای مرغه. ببینید این مرغو خریدم ولی از مرغه اجازه گرفتم. گفتم ببین مرغ عزیز، من چون که مریضم سرما خوردم، خواهش میکنم منو ببخش، من مجبورم تو رو بخورم چون که تو رو کشتم. پات خوبه واسه عضله سازی و واسه قزلوف و اینا. خلاصه این سوپو ببین چه سوپی درست کردم براتون. فقط میخوام بگم آدم دوست داره دستپخت خودشو درست حسابی بخوره. گرفتی چی شد؟ این سشوار اینجا چیکار میکنه؟ سشوار برو اونور. سشوارم هم گذاشتم چون که الان موهامو سشوار کردم. خب ببین نگاه کن، خدا وکیلی انصافا آدم غذایی که درست میکنه خودش دوست داره اصلا، نگاه کن، دوست داره اصلا جر بده بخوره، میچسبه. خود مرغ هم اجازه داد، یعنی مرده بود اجازه داد.